سلام، باشم لیتبار را آمدوم تا تقدیمتان کنم. امیدوارم تا چند دقیقه که با شما هستم از برنامه لذت ببریم و تا پایان بیننده باشید. مهمان ما چرا نیومده هنوز بچه ها؟ اگه نگفته بود که کافی هست اسم مرا به زبان بری، ما حاضر میشم. خب، مریم یوسفی. ما گفته بودم تاوانم این که نام ما بگیریم حاضر میشم. عالی، اینم از مهمان خیلی خوبه که امروز قرار است تا پایان با ما باشه و نه، تا پایان بودن مهم نیست، این مهمه که امروز در برنامه باشه، در برنامه هست و قرار است ما یک مبارزه دو به دو داشته باشیم. دو به دو میشه یک با یک میشه پس همون قضیه دو زلت نشنه تنهایی میشه چرا که تاوان از من کرده بسیار خوب بلد است. من هیچ بالینگ یاد ندارم تاوان. اون رقم نیست. من یاد نداشتم اما یاد گرفتم. در هر صورت مهمی است که بازی کنی و مهمی است که تلاش کنی مرا ببری. پس تلاش میکنیم که تاوان ببریم. شروع میکنیم. بریم اول کفش رو بپوشیم که نمیشه ما کتمی بوتایم باشیم. نه. ما بوتایم با لباسم صد کردیم. عریف خیلی سرسختی است. خدا خیری برای پیش بریم ببینیم که چی میشه. این آلمان شاد را میزنم، یه مشکل ندارم، تاوان اشتباه کردم. این آلمان نوبت تاوان را میزنم. نه نوبت خودت هست، از دو تا مانده باید دو پنه بزنی که اکسپیر شدم. بگی خوره اگه از اول خودت زفت دیگه پیشم خودت بزن. مقم میفهم اینو. مقصد شاد تاوان باز مست. آلمان جوی کنم یا بزنم به هدف؟ نه، تاوانی کار نه. تلاش خودم میکنیم، اگر جوی هم شد تقصیر من نیست. گرایمنیس لاین کج بود جوی شد از خاطر میدینین؟ میخوای شد ما رو بزنیم؟ آل نوبت مز یارو مریم پیروزی از آن ماست. باید میرفتید این طرف که خالی است. نه باید حتما میذارفتی جوی خوی دیگه از تابان بود اصلا من با خوبش چی میکنم. خوب است پس شاد خودتم بزن. بله، نتونست.
اگه این دفعه نزنسته من خب چوبایی برایم خوش من به تابان نگوین که من کجا رفتیم. عالی عالی خیلی خوب بود. فقط یک تا شما بدل ما میخوای بازی کنی؟ بدلتون یک تاشم ننداز در جای شور نخوره. شور نخوره. یک تاشم شور نخوره. بر شات دوم من نمیتونم تضمین کنم دیگه. چون من نمیخوام این تاز امتیازای همین شات اولم نتونی. ما خوشش سایس. شات اول بدلتون نگاه کن. اینا خیلی عادی. اینا شات دوم دیگه بدلتون نیست مریم. ازم یاد نمیشه میفهمم. برو بخیر باشی. فکر کنم تابان نیستم. یک تا کار یاد دارم. ما وقت خود بودیم در جزبازی یک کار میکنیم که نفر میباخت. این کار سر تابان رو میکنم. مثلا در قسمت رای که تابان میره باید یک تا مار بکشم در زیر پایین بگیرم که بگذش و تابان ببازم. بیا تابان جان بازی کو. من میتونم آقین جست دادستم. خب نوبت من هست و دلغشی من جواب نداد. این سیرویش فقط باقی ماند. یک دلغشی مریم چی دلغشی کردی؟ چی کار کردی؟ هیچ کار. من یک کار کردم که تو بارنده شدی تابان. یلی چی کار بود؟ من دیدم تو بسیار با من یاد میتی متوازی مستی. من مفتیم یک کار خوب کنم که تو ببری حد اقل. چون با وجود من بیاز برد چه حریف نیت صافه. بسیار زیاد. من بسیار دختر خوب هستم. صدقیم شاملای چرا مریم رسانه رو انتخاب کرده؟ یعنی چرا خواست و کی خواست، چطوری خواست وارد رسانه شود؟ چرا یک کار دیگه ای نخواستی بکنی؟ یا چرا وارد یک عرصه دیگه ای نشدی؟ یا کسب دیگه ای نخواستی داشته باشی؟ طبعاً قصهش بسیار طولانی است. اگر من از چون و چرا شروع کنم و تا امروز برسم، اما خلاصه میتونم بگیم که آدم ها در یکان چیز خود را پیدا میکنن. مثلا من خود ما در رسانه پیدا کردیم. یعنی قبل از اینکه وارد رسانه شوید نمیفهمیدی که چطور یک کاری هست و چطور یک فیلد هست و حست هم در ارتباط با او؟ اینطور نبوده. چرا که من در خانواده بودم که همیشه رسانه و تلویزیون و سینما و اینا هر توش در بینش وجود داشته و شاید یکی از دلایلش که من علاقه مند شده باشم امی است. دومی که من بسیار خرد بودم، یادم یک پیش آینه عروض میشتم امرای خود گپ میزدم سلام بیدند و عزیز خوش آمدین به برنامه. باز کسی که نزدیک میام از چپ ما میگرفتم که نگو یعنی چی میکنم. من هیچ فکر نمیکردم که یک روز برسه که من چند سال شده باشه در رسانه کار کرده باشم و در این حاضر من با دو رسانه بسیار خوب کار کنم. و دلیلش فقط دوست داشتنش است. دوست داشتنم از این شکل گرفت که من یک آدم هستم که همیشه میخوام با مردم در ارتباط باشم و تنها راهش فکر میکنم رسانه است. آلیس به سوالای دیگه هم میرسیم حتما. فقط میخوام پیش از او بالنگ تمام کنم که امتیازای ما معلوم شد. بدترین شاد، بدترین شاد باخت. خداحافظ. من میرم تا اون با من کار پیدا شده. چی
چرا؟ یک کار بسیار مهم است، ما باید زود خانه برم. این کار نکن مریم جان، لطفاً. خیر زنگ زده بودن اونا یک نفر هم در صدای دار. میدونم خیر هم کم مانده نه مقصد تی که هست از ماست بیا خیر تی که هست از مریم هست، ام که هست از ماست. ام یعنی تابان، تی یعنی مریم. تشکر مریم. الو تو بنفتی بی چطور در خورد؟ دیدی چطور در خورد؟ آنی یک شانس دیگم و این کمک میکنه که از یک صد افته داریم. خداحافظ من ایتایی بالو بستن نامده بودم مرم. ایران تمام شد؟ ایران تمام شد؟ سوال را می داشته باشیم، سوال های من را به جواب های مریم را 126 بر 55 تمام. اولین بار وقتی کار رسانه را شروع کردی از کجا شروع کردی؟ یعنی کدام رسانه و میدیا بود؟ می خواهی بشینیم صحبت کنیم؟ ما شروع کارم با یک رادیو محلی کردم. رادیو محلی در کابل بود ولی نشرات ما در پروان و پنجشیر و چند ولایت دیگه. پس گویندگی را یا مجری بودن را از تهیه کننده بودی در ضمن. خیلی عالی. سوال دومی که اجرای یک برنامه لایف برای خودت در ابتدا چقدر سخت تمام شد؟ روز اول برام بسیار سخت بود ولی یک فرصت بسیار خوب بود که برام داده شد و مدیونش هستم و آسته آسته پیش رفتم دیگه. هر روز سر خود بسیار کار کردم. چقدر فکر میکنی که رسانه ها داخل افغانستان و افراد رسانه ای داخل افغانستان حرفه ای هستن و به شکل حرفه ای کار میکنن؟ راستش من نمیفهمم در اون جایگاه هستم که به این سوال باید جواب بدم یا نه، چون من خودم اینقدر خالیگاه دارم، اینقدر ضعف دارم که نمیتونم سر کس دیگه انگشت بالا کنم. اما سر خود در مورد خود میتونم بگم که هر روز تلاش میکنم حرفه ای پیش برم، اما در مورد رسانه چیز گفتن نمیتونم، چرا که من میفهمم مشکلات افغانستان و امی که ما در این مرحله فعلا قرار داریم ای به این معنی است که ما میتونیم بهتر و بهتر شویم. پس نمیخوای در مورد نوعیت کار رسانه در افغانستان صحبت کنی؟ من فکر میکنم که ما خوب در حال پیش رفتن هستیم، یعنی ما در حال قدم گذاشتن هستیم. و به کدام طرف؟ به طرف بهتر شدن. یعنی شاید ممکنه بود ما مشکلات داشته باشیم، ضعفای داشته باشیم. گاهی خودم بعضی وقت میبینم برنامه قبلی ما، میگم ما چرا این قسمی گپ زدیم، ما چرا اینطوری گپ زدیم، مثلا ما چرا این قسمی لباس پوشیدیم. خودم همیشه نقد میکنم و فکر میکنم که بهتر میشیم. دال بهتر شدن هستیم. نقد کردن کمک میکنه که بهتر بشیم. خیلی خوب. نقد سازم دال. چطور خواستی که در یکی دو سال آخر به وارد مدیای کشوری که به شکل آنلاین فعالیت میکنن و اینکه زاویه رو انتخاب کردی؟ میخوام با یک مثال برات این موضوع رو واضح کنم. یک مشکل هم میبینم و فکر میکنم باید روش گپ زده شوه، باید فامانده شویم در موردش. مثل اینکه یک دختر اگه در سرک تیر میشه، تنها سرک از مردان نیست. دختران باید راحت بتونن، همونطور که مردا هر روز تیر رو بیر میشن دختران برن، اما متاسفانه مشکلات وجود داره.
اذیت میشن، حرفایی میشنن، ولی میگم یک جای باید باشه که گپ بزنیم که هم دیگه. یعنی مریم اگر اشتباه نکرده باشم، صحبتایی که ما میتونیم در سوشال مدیا با مردم شریک بسازیم و برنامه‌ای که در سوشال مدیا به شکل دیجیتال مدیا بسازیم و نشر کنیم، در تلویزیون‌های افغانستان نمیتونیم. ما فکر میکنم که اونامتی که ما در رسانه جای داریم باشیم، در سوشال مدیا هم که حالا بحث اینترنت مطرح میشه، هر کس جای خود داره و هر کس باید بیاید یک فضا را در اونجا به خود اشغال کنه و با مردم باشه صحبت کنم. ما میتونم مستقیم حرفای مردم را بگیریم، از اون طریق مستقیم با مردم صحبت کنم. ما بیشتر با افغانایی که در خارج هستن بسیار پشت کابل دق شدن. من از کابل یک استوری میمانم، بسیار خوش میشن که تشکر ای جای کابل ما نیده بودیم. ما میخوایم بیشتر از رسانه ها فعالیت کنیم، یعنی چیزهایی که در رسانه کم نشان داده میشه. ما در افغانستان مشکلات داریم، جنگ داریم، بدبختی داریم، ولی در پولی چیزهای خوب هم داریم که باید به اونا رسیدگی شد. خیلی خوب، آیا خودت یک سلبریتی داخل افغانستان میدانی؟ تو چی فکر میکنی؟ من مخاطب هستم، میتونم هر دیدگاهی داشته باشم. از دید خود به عنوان یک مخاطب چی نظر به فعالیتت؟ من این سوال از خودت پرسیدم. خب یعنی تو چی فکر میکنی؟ دیدگاه خودت تو دارم. هر وقت فکر کردی من یک سلبریتی هستم، باز شاید نباشم، ولی من خودم چیز گفتن نمیتونم. اوکی، تو این که گفته چرا چیزای کلاسیک و قدیمی رو خوش داره؟ من گاهی فکر میکنم من یک دختر هستم از قرنهای بسیار گذشته و یکان در دخانه میگم من اشتباه هم در قرن 21 به دنیا آمدیم، چون من اصلا یک دختر هستم که من یک جای یک آبادی تاریخی میرم در دیوارش دست نیمانم، گاهی فکر میکنم من میشنوم یکان چیزا و حس میکنم که در اینجا صدایی را حس میکنم، یعنی نمیفهم چرا یه قسم هست. نفی میکنم کاملا یک دختر کلاسیک هستم، بیشتر به چیزای قدیمی علاقه دارم از درون، یعنی هر کس یک حس درونی است که من با او بسیار خوب رابط میتونم و بسیار خوب میتونم که امروشان رابطه برقرار کنم. سوال بعدی، به جز افغانستان طبیعت کشور دیگه ای رو داری؟ ما مردم یکان دفعه از روز که پیدا میشیم و تا روز که میمیریم در تیاره بالا نمیشیم طبیعت خود از جایش. سوال خیلی جالبه، از زندگی شخصی خود بگویم مریم، ای که چند تا طفل داره و چند سال است و ازدواج کرده اصلا؟ اول جالب است پرسان کرده چند تا طفل داره، بعد پرسان کرده ازدواج که ازدواج کرده یا نکرده. من یک شش دونه طفل دارم، هم قدم هستن، بسیار دختر و بچه های خوب هستن، همیشه مردکارم کمک میکنن. مریم بدون شوخی، اگر دوست داری در این مورد جواب بده بر مردم، چون من اکثریت سوالایی که دریافت کردم در ارتباط به زندگی شخصی بود. حالت مدنیت میگن چی؟ ما میخوایم بگیم که به نظر بنای من معلوم میشه آرسی کرده باشم، این حقیق یک دختر است. من بسیار خورد هستم به آرسی، هنوز باید بسیار بسیار از این چیزی که هستم مستقل تر باشم از هر لحاظی و ما بتونم یک خانه از خود داشته باشم، پس گاد از روی مسائل فکر میکنم. پس خانه شرط ازدواج است؟ من خودم باید بتانم که از لحاظ مالی که مستقل باشم و پول داشته باشم که حداقل اگه با کس ازدواج میکنم زندگی رو با هم پیش ببریم، نه ای که 80% و 20% من یا 80% من 20% و اینجا پینجا هر دیما بتانیم راحت زندگی کنیم، هیچ کس سر کس بار نباشم. اوکی، یک کسی پرسیده که در مورد ژورنالیسم از مریم پرسن کنیم که دیدگاهش و فهمش در ارتباط چی هست. در زن آیا شما حرفه ای ژورنالیسم خواهید وارد رسانه شدید یا ای که نه رشته ای که درس خوانید فرق میکنه با مسلک کاریتون؟ من گویی فکر میکنم که هر مسلکی که بر من گفته شود کدام دوست داری، من میگم امیر دوست دارم، من نجاری دوست دارم، من گلکاری دوست دارم، من دوست دارم یک باستانشناس باشم بعضی اوقات، من دوست دارم آرایشگر باشم بعضی اوقات. من اصلا یک دختر هستم که فکر میکنم حالا چون سوال کردن را میخوایم بگویم کدام بحث نیست که من بسیار یعنی من فکر میکنم که در هر چیز میتونم زیباییش را پیدا کنم، با هر چیز میتونم راحت باشم، یعنی چیزای کمی بعدم میایه، میفهمی؟ و دیگه ای که من دوست داشتم با مثلا ژورنالیسم برم بخوانم و بعد وارد رسانه شم، ولی من قبل از اینکه ژورنالیسم بخوانم مکتب که تمام کردم، من مستقیم آمدم رادیو و رادیو یک بستر خوب شد برام که من چیزهای در مورد ژورنالیسم بفهمم. در رادیو ما همکارای بسیار خوب داشتیم، یک استاد بسیار خوب داشتیم که ما رو کمک میکرد. پس با تجربه پیش اومدی و نه با تئوری؟
بعضی کسا ما داریم که امروز ژورنالیسم خواندن اما مثلا در تلویزیون که می آمدن با ما مشوره میکردن که چطور این برنامه پیش میره، چطوری کارا میکنن با وجودی که ژورنالیسم خواندن. ولی ای که تو میخوانی با ای که تو تجربه میکنی، من فکر میکنم تجربهش میتونه آدم بهتر برسونه. اما چرا، اگه فرصت باشه دوست دارم یک بار برم رشته ژورنالیسم بخونم. یعنی مریم چطور بین مدل بودن و مجری بودن توازن را برقرار میکنن؟ چون از اونجایی که همه میدونن خودت یک سری فعالیت های داری که رفت میگیره به مدلینگ و بارها خودت رو با لباس های خیلی زیبای افغانی دیدن در مدیاهای متفاوته، چطور توازن رو میتونی برقرار کنی بینشون؟ ما خرد بودم در یک تلویزیون فیشن شو، برنامه لباس همیشه میموندن و من بسیار علاقه داشتم برنامه رو ببینم. مدل ها وقت میرن و میاین، البته تلویزیون خارجی بود. ما چون بسیار همه طرح‌های قدیمی که در شکل یک لباس قرار میگیرن، لباس‌های افغانی ما که فعلا داریم قرار میگیرن، این طرح‌ها رو ما بسیار دوست دارم چون بسیار قدیمی هستن، بسیارش خانما کار کردن و نسل به نسل انتقال پیدا کرده. و در پالویازی من یک برنامه دارم که میفهم برنامه زمان و ما همیشه باید در برنامه که میریم یک لباس ما مهم است. ما لباس ما از جایی که میگیریم با او قرارداد داریم بختر بنا، لباسایشون لباسای افغانی هستن، این همین لباسای دستوزی هستن. بعد که ما داخل برنامه میشیم با اون لباس دیگه عکسام میگیرم، بعد اونا که در صفحه شیر میکنن مام شیر میکنم، تو فکر میکنن ایگان تا که خو این مدلینگ است. اما من فکر میکنم ما نمیگم مدلینگ بعد میام، بسیار خوش دارم، کاش میشد که ما رشتهش هم میخواندم و راحت میتونستم یک مدل باشم و بعد جرأت گپ بزنم، ولی من یک مدل نیستم و تو چیزی که شما فکر میکنین کار بعدی هم نیست اگر باشم. لیسانسشان را در کدام رشته تحصیلی گرفتن؟ ما اقتصاد خواندیم، من اقتصاد دوست دارم. در 5 سال آینده مریم خودش کجا میبینه؟ ما 5 سال آینده، من نمیفهم باید درباره اهداف خود آدم صحبت کنه واضح یا نه. کلی میتونیم بگیم. کلی میتونم بگیم که من همیشه دوست دارم یک کمپانی لباس از خود داشته باشم و فعالیت های رسانه‌ایم بیشتر از این باشه. علی. یک کسی دیگه پرسیده که دو گزینه برش میمانم. ازدواج با یکی از سرمایه‌دارترین مردای افغانستان یا رئیس شدن در یکی از شبکه‌های تلویزیون. کدام یکی رو مریم ترجیح میده؟ من نمیفهم چرا تو یک چیز وجود داره، چرا تو یک سوال وجود داره از یک آدم میشه. من خودم زحمت میکشم، خودم پول فایده میکنم، خودم ثروتمند میشم و دومی که خودم تلاش میکنم تا رئیس یک بخش باشم. من هیچ نیاز ندارم به کسی که مریجه برسانم. با آمدن در رسانه مریم چه ها رو از دست داده و در ابتدا آیا خانوادش در کنارش بوده یا برخلافش؟ و اولین بار گفته که روی صحنه آمده برای گویندگی، حسش دقیقا چی بوده؟ گرچه رو فکر میکنم اول جواب دادی، فقط ای که در ابتدا چه سختی رو متحمل شدی به عنوان یک دختر و خانواده در کنارت بودن یا نبودن؟ خانواده این خوشبختانه همیشه در کنارم بودن و من تشکر میکنم ازشان. به یک جامعه که یک فامیل میتونه بد باشه ولی بر من خوب بودن. و دومی که من زیاد توجه نکردم به اینکه چه چیزایی از دست دادم. شاید بعضی دوستا رو از دست داده باشم که اونا دوست نداشتن با من ادامه بدن که تو چرا میری در رسانه، نه رو خوب نیست و اینا. بعد که من رفتم اصلا از رسانه که جای خوبی وجود نداره، تو خودت دستی راحت هستی، امکانات بسیار خوب داری، آدم خودش میره قیاس میکنه میبینی که اینجا بر من خوب است یا نیست، باشم یا نباشم. بعد میبینی ادامه میدی. اگر جای بد بود من 7 سال تقریبا 6 سال من ادامه نمیدادم و هنوزم اشتیاق برای ادامه دادن دارم. خب چیز خاصی را از دست ندادیم. گفتن زیادتر پست‌های مریم در سوشال میدیا در مورد یعنی صفات شخصی خود درباره فرهنگ و مردم شناسی هست. رشته تحصیلیشان هم پرسیدن که گفتن مشخص از اقتصاد است. و ای که چرا بیشتر در مورد فرهنگ میخوای کار کنی؟ من بسیار علاقه‌مند از این هستم که انسان‌ها را با فرهنگ‌های متفاوت ببینم و برام بسیار جالب است که یک انسان در یک زمان یک فکر آمده، یک مفکوری داشته به خاطر یک کاری. مثلا اینکه لباس ها رو وقتی ما می‌بینیم چقدر تفاوت داره لباس یک قوم با قوم دیگه و چقدر تفاوت ها اینا رو قشنگ می‌سازن و چقدر خوب است تفاوت ها رو ما ببینیم. من همیشه دوست دارم اینا رو روی تصویر نگاه کنم و این زیبایی ها بسیار بر من عزیز هستن. من دوست دارم یک روز یک دختر هزاره باشم، یک روز دوست دارم یک دختر پشتون باشم، یک روز دوست دارم یک دختر تاجیک باشم، یک روز دوست دارم لباس هندی داشته باشم، یک روز دوست دارم از مسکو باشم. من اصلا مرز نمیشناسم به خاطر این کار و من بیشتر از هر چیز خود یک هنرمند میبینم
و کارمون در رسانه فقط از دید یک هنر است. پرسیدن که مریم چرا 24 سال داخل اینستاگرام هست؟ خوب میکنم. اینجا بگی چون سوال من نیست. و ای که در طبق به فالوورها پرسیدن چند درصد از فالوورها از کاری که انجام میدید در سوشال میدیا ازت استقبال میکنن و تا پای جان چی میگن دنبال یار هستن؟ ما فکر میکنم که امروز در دنیای امروز ما زندگی میکنیم، هر کسی جای خود داره، در هر جایی باید بری جایت پیدا کنی، در اونجا باشی، در سوشال میدیا هم، در رسانه هم، تو یک فضای وجود داره که هر کس میتونه در اون فضا باشه، چرا نباشیم؟ و وقتی ما در اینستاگرام، یک زمانی ما پرایویت بود اینستاگرام، ولی تصمیم گرفتیم که بیایید پابلیک کنم، اما عام باشه، اما بیان باشه. ما وقتی یک پست شیر میکنم، باید یکی چرا 24 ساعت هستم، چرا نباشم؟ دوست دارم باشم، به این خاطرم هستم و به هیچ کس هم ربطه نداره این مسئله. خیلی تون بود این جواب. و این جواب شما میتونین بر هر کسی بتین که از شما میپرسن، سوال های میکنه که فقط ربط به شما داره و تصمیم شما دست شما است. امروز اینستاگرام است، استوری داره و هر کس میتونه از صبح تا شب فعالیت کنه. کسی که دوست نداره فعالیت کسی بینه خود نبینه، هیچ راحت دست میری انفالوش میکنی. و وقتی من میبینم که تقریبا 200 هزار نفر مرا فالو میکنن و محبت دارن، باور کتابان من در بین 1000 ریپلای شاید یک دفعه یک گفت منفی بگیرم. اینقدر مردم دوست داشتنی در گرد من هست که من اونو دیدگاهی که مردم اذیت میکنن، مردم وحشتناک است، مردم خطرناک است، گاهی از ذهن من دور میرن و من در اینستاگرام خود خودم هستم، بسیار راحت میتونم کشان صحبت کنم. آلیس مریم جان، من حالا در این لحظه داشتم فکر میکردم که چرا قم صحبت ها را باز جمع‌بندی کنم، بخاطر از اینکه خیلی طولانی هم صحبت کردیم. سوال من همقدر بود، اگه خودت از من کنم سوال نداری میتونیم که قسمت سوالات همینجا به پایان برسانیم. بیننده عزیز، اینم از یک لتس بال دیگر و سپاسگزاری میکنم که بیننده این برنامه تا پایان بودیم. گیم را یا هم مبارزه را دیدیم، ما و مریم چطور بازی کردیم و اینکه صحبت های ما چطور بود، میتونیم دیدگاهتان را در پایان برای ما کامنت کنیم. در ضمن جا داره که از فرنس بالینگ سنتر خیلی سپاسگزاری کنم که برای برنامه قبلی و برنامه امروز همچنان تمامی امکاناتش در اختیار ما قرار داد و ما را حمایت و همکاری کرد. سپاس از همراهیتان. حرف آخر با مریم یوسفی. بله، تشکر که بیننده بودین، تشکر از اینکه از ما سوال کردین و تشکر از تابان جان که ما را در برنامه امروز خود دعوت کرد. لطفا برنامه را همیشه، برنامه زاویه را ببینین، یاد تانه را که چینل یوتیوب زاویه را سابسکرایب هم کنین، برنامه ما را برین ببینین، برنامه تابانم. تا لیتس بال بعدی.